درود بر شما. محمد لامعی هستم و میخوام بخش دیگری از کتاب حال درمانی با دستان شفابخشو که نوشته باربارا آن برنر هست براتون بخونم. خوشحال میشم اگر لایک کنید و برای دوستان خودتون ارسال کنید. تقدیم به همه کسانی که در راه سفر به خانه اند. کودکی در سنین بین 7 سالگی تا دوره بلوغ قابلیت‌های ذهنی کودک و به موازات آن چاکرای سوم او رشد می‌کند. در این هنگام رنگ زرد بیشتری به حاله او افزوده می‌شود. اگرچه عمل این چاکرا در این زمان گشودن دریچه انرژی‌های مربوط به ذهن است، اما انرژی‌های مذکور در درجه نخست برای تقویت زندگی خیالی کودک مصرف می‌شوند. در اینجا امیال مفرد و جهتدار و پیوند با تاریخ طویل تکاملی بشر به ایفاء نقش می‌پردازند. کودک رئیس قبیله سرخپوست‌ها، شاهزاده خانوم و زن استثنایی می شود. اینها تمایلات عمیق ایدئالیستی و نشانگر تعلقات روح هستند. تعلقاتی که به احتمال زیاد به تکلیف جهانی او مربوط می شوند. در بطن همین قالب‌ها و الگوهای ایدئالیستی می توان علایق عمیق فرد را یافت، یعنی اهداف و آمالی که در بازی‌های حیات منزل یا محیط مدرسه ابراز می‌گردند. اکنون 3 مرکز انرژی تحتانی یعنی فیزیکی، عاطفی و ذهنی که مربوط به طبقه خاکی هستند برای ابراز و تجلی نخستین مرحله حلول با هم و به طور هماهنگ عمل می‌نمایند. نوجوانی کشمکش‌های مربوط به دوران نوجوانی همچون تمام مراحل رشد تلاشی است در جهت یافتن خویش و صادق بودن با خویش در روند آشوب و هرج و مرج تحولات جسمی و عاطفی، دلبستگی‌های عاشقانه و ناکامی‌های محنت‌زا. با نزدیک شدن کودک به دوران بلوغ تحولات زیادی در سراسر جسم و حوزه انرژی اطراف او رخ می‌دهند. رنگ سبز بیشتری به حاله و حریم فردی شخص افزوده می شود وقتی که چاکرای قلب به روی سطوح نوین عاطفی گشوده و اروس از ژرفای لایه روانی فرد سر برمی آورد و عشق غالب می گردد. رنگ زیبای سرخ میدان انرژی را آکنده می سازد. هیپوفیز فعال می شود و جسم رشد تا مرحله بزرگسالی را آغاز می کند. تمام چاکراها از این تحولات متأثر می شوند. ارتعاشات برتر فوق گاهی موجب هیجان فرد و گاهی نفرت انگیزند، زیرا حامل علایق نوین و احساسی از عدم امنیت هستند که فرد هرگز بیش از این تجربه نکرده است. اوقاتی پیش می آیند که حوزه انرژی کاملا از هم می گسلد و چاکراها به کلی از حالت تعادل خارج می شوند، ولی گاهی نیز همه چیز با هماهنگی طی می شود. پس فرد در بعد عاطفی تحولات عمیقی را تجربه می کند. اعمال او نیز مؤید این اغتشاش هستند. او لحظه‌ای کودک و لحظه‌ای دیگر فردی بالغ است. در اینجا شخص تمام مراحل طی شده رشد را مجدداً تجربه می کند، اما در این میان تفاوتی وجود ندارد. در 3 مرحله نخست خویش به عنوان مرکز عالم تصور می شد. هر آنچه که وجود داشت در زمره من، پدر من، مادر من، دوستان من و غیره بود. اکنون این رابطه به من، تو مبدل می شود. دیگر من تنها وجود ندارد و آسایش من اکنون به هماهنگی کامل با غیر من بستگی دارد. بخشی از این وضعیت بدین سبب به وجود می آید که او دیگر همچون گذشته مالک آنچه مورد عشق واقع می شود نیست، یعنی مواردی چون والدین و
اسباب بازی‌هایش. اکنون آسایش او به تنظیم اعمالش بستگی دارد، یعنی چگونگی ترغیب معشوق به عشق ورزیدن به او. حداقل او چنین می‌اندیشد. او بر اساس هویتی که از خیش در تصور دارد، از سوی و از آنچه میباید باشد از سوی دیگر، بنا به خواست معشوق، در لایه‌های روانی دچار وسواسی شدید است. البته این کشمکش و دوگانگی پیش از این نیز در مورد والدین وجود داشت، اما اکنون محسوس‌تر است. چه هر لحظه ممکن است معشوق شخص دیگری را برگزیند و معمولاً نیز چنین می شود. جوانی. در پایان نوجوانی چاکراها و الگوهای انرژی مورد استفاده نظم خود را یافتند. تمام چاکراها در شرایط بزرگسالی قرار دارند. در اینجا فرد سعی می کند تا سر و سامان گرفته از تحول بیشتر اجتناب نماید. برخی از افراد در این کار موفق می شوند و با این عمل زندگی خود را در چارچوبی امن و منظم و شرایطی روشن و تعریف شده محدود و راکد می نمایند. بیشتر افراد پس از دریافت شوک‌های کافی در نتیجه تجربیات زندگی در می‌یابند که حقیقت به سادگی قابل تشریح نیست و عمر باقی را در جستجوی معنای زندگی می‌گذرانند و این جستجو از طریق تلاش مستمر به تجربیات و کامیابی‌های بیشتری دست می‌یابند. در مرحله بزرگسالی مفهوم من، تو، خانواده نیز قالب انرژی مختص خود را بنا می‌نهد. انرژی‌های فزاینده‌ای که از چاکرای گلو جاری می‌شوند، این داد و ستد شخصی را امکان پذیر می‌سازند. با گذشت زمان من، تو چنان گسترش می‌یابد که علاوه بر همسر و فرزندان، عشق به بشریت را نیز در بر می‌گیرد. این عشق در قالب رنگ بنفش روشن زیبایی در حال نمودار می‌شود. این روند سپس به تلفیق آگاهی خیش، دیگری و جمع با یکدیگر منجر می‌گردد. با گشوده شدن چشم سوم بر روی ارتعاشات برتر، فرد وحدت بین همه چیز را درک می‌نماید و قادر می‌شود تا در بطن این وحدت ارزش منحصر به فرد هر روح را دریابد. کمال. با نزدیک شدن به دوران کهولت و مرگ، درجات برتری از ارتعاشات به کالبدهای حوزه انرژی راه می‌یابند. هنگامی که نور سفید به درون می‌تابد تا الفت و محبت او نسبت به جهان معنوی افزون شود، موی او سفید می‌شود. اکنون مفهوم من، تو به رابطه‌ای بسیار عمیق با خداوند مبدل می‌گردد. انرژی‌های تحتانی مربوط به زمین که توسط چاکرای پایین به مصرف رسیدن کاهش می‌یابند و انرژی‌های برتر و لطیفتر که بیشتر به روح مربوط می‌شوند تا زندگی مادی به طور پیوسته جایگزین آنها می‌گردند. فرد در حال آماده شدن جهت بازگشت به خانه‌اش در جهان روح است. با درک این پدیده‌های طبیعی و ایجاد فرصت شکوفایی آنها از درون روان، زندگی فرد از صفا و عشق سرشار می‌گردد. وقایعی رخ می‌دهند که محصول رشد سالهای گذشته هستند. به خصوص چاکرای شبکه خورشیدی متعادل تر می‌شود. علی‌رغم کاهش توان جسمی، عمق حواس فرد افزون می شود و این امر زندگی فرد را به سوی رشدی فزاینده و حصول تجربیات بیشتر هدایت می نماید. جای بسی تأسف است که فرهنگ و تمدن ما به طور عمومی به این منبع بزرگ حکمت احترام نمی‌گذارد و از آن بهره نمی‌برد. در میان سرخپوستان بومی آمریکا وظیفه تصمیم گیری برای امور قبیله بر عهده پدر بزرگها و مادر بزرگها است. مرگ. بنا به اظهارات فوبندیت، در هنگام مرگ بارقه‌ای تابناک در بالای سر به وجود می آید. هنگامی که فرد از طریق چاکرای تاج طبقه زمینی را ترک می کند،
این تجربه معمولاً به شکل عبور از دالانی که بین مرگ و زندگی واقع است توصیف می شود. این گذرگاه همچون دالانی تاریک و طولانی توصیف می شود که در انتهای آن نور درخشانی وجود دارد. تجربه دالان را می توان این گونه نیز تشریح نمود: عبور از مسیر جریان انرژی اصلی بدن در امتداد نخاع و خروج از میان نور درخشان چاکرای تاج. هنگام مرگ دوستان متوفا و راهنمایان معنوی او به ملاقاتش می‌آیند. در این هنگام روح تمام زندگی خود را با سرعت و به روشنی مرور می‌کند تا جایی که در مورد آنچه که رخ داد، گزینش‌های مقاطع مختلف زندگی، درس‌های آموخته و نیاموخته، هیچ گونه اشتباهی رخ نمی‌دهد. سپس به پاس وظایف انجام شده جشنی برپا می گردد و پیش از حلول بعدی مدتی در جهان روح سپری می گردد. اغلب اوقات افرادی را دیدم که پس از یک دوره طولانی بیماری می میرند و پس از مرگ برای مدتی در نور سفید و آرام بخش به استراحت می پردازند و به نظر می رسد که در آن سو در مکانی شبیه بیمارستان تحت مراقبت قرار می گیرند. 2 نفر را که در مراحل مرگ بودند، یکی 2 روز پیش از مرگ ملاقات نمودم. آنها مدتی بود که به بیماری سرطان مبتلا بودند. 3 کالبد تحتانی آنها در حال فروپاشی بوده، همچون حباب‌های شیری رنگ مه‌آلودی در حال دور شدن از جسم بودند. این شرایط به چهره بیمار رنگی مهتابگون می‌دهد. 3 چاکرای تحتانی نیز با خروج خطوط نورانی بلند از شبکه خورشیدی در حال انهدام بودند. 4 چاکرای تحتانی همچون حفره‌های دره مانند باز بوده، پوشش محافظی بر دهانه آنها قرار نداشت. افراد رو به موت بیشتر اوقات در خارج از کالبد به سر می بردند. مسلماً آنها در مکانی به همراه راهنماهایشان بودند. هنگامی که در کالبد خود بودند، اتاق مملو از روح‌های مختلف بود. در یک مورد عزرائیل را دیدم که نگهبان دروازه مرگ است. وقتی فرد بیمار درد شدیدی داشت، از عزرائیل پرسیدم که چرا به او کمک نمی کند تا بمیرد. او گفت هنوز دستوری دریافت نکردم. عزرائیل فرشته مرگ است و در نظر من ظاهری بسیار زیبا و قدرتمند داشت، نه آنچنان که برخی منابع آن را کریه و وحشتناک می دانند. هویوان و مرگ. راهنمای معنوی من سخنانی درباره مرگ گفته است و من مایلم در اینجا آن را ذکر نمایم. ابتدا میگوید که مرگ آنچه که ما تصور میکنیم نیست، بلکه انتقالی است از یک وضعیت آگاهی به دیگری. او میگوید که ما همکنون مرده ایم، زیرا هویت خیش را به فراموشی سپرده ایم. بین بخش‌های فراموش شده ما و حقیقت دیواری به وجود آمده است و ما به دنیا آمدیم تا آنها را شناسایی کنیم. بنابراین با اینکه ما از مرگ می‌ترسیم، او معتقد است که ما همکنون مرده ایم و در طی روند حلول و تلفیق مجدد با خویش برتر عملاً حیات بیشتری می‌یابیم. او میگوید تنها چیزی که میراث خود مرگ است. در طول زندگی تجربیاتی را که مایلم فراموش کنیم در پشت حصاری پنهان می‌کنیم. در طول زندگی تجربیاتی که مایلیم فراموش کنیم در پشت حصاری پنهان می‌کنیم. این عمل را چنان با مهارت انجام می‌دهیم که بسیاری از آن تجربیات را به یاد نمی‌آوریم. عمل حصار کشیدن را از اوان کودکی آغاز کرده در طی زندگی به این کار ادامه می‌دهیم. بخش‌های محصور آگاهی ما در حوزه به صورت موانع انرژی قابل رؤیت هستند. این مطلب را در فصل مربوط به محرک‌های روانی به بحث خواهیم گذاشت. هویوان میگوید که مرگ حقیقی پیش از این در قالب آن در حصار درونی رخ نموده است. همانطور که می‌دانید تنها چیزی که شما را از هر چیز جدا می‌سازد خویش شماست و مهمترین چیز این است که مرگ همکنون در بخش‌هایی از وجودتان که پشت حصار قرار داده اید رخ داده است. می‌توان گفت
که از دیدگاه ما این روشنترین تعریف از آنچه که بشر به عنوان مرگ میشناسد است. مرگ یعنی محصور شدن، جدا شدن و فراموشی. فراموشی هویت خیشتن. آری، مرگ این است. شما قبلا مرده اید و احتمالاً بدین دلیل متولد شده اید که بخش‌های مرده خود را زنده کنید. چنانچه اصولاً بتوان چنان اصطلاحاتی را به کار برد، باید گفت آن بخش‌ها همکنون مردند. روند مرگ که ما آن را انتقال به هوشیاری برتر مینامیم را میتوان به عنوان روندی در حوزه انرژی انگاشت. توضیحی که در پی می آید به درک مرگ از زاویه حوزه انرژی کمک می نماید. در پدیده مرگ حوزه به کلی محو شده، تمام چاکراها باز می شوند. در هنگام مرگ به بعد دیگری انتقال می یابید. 3 چاکرای تحتانی و به تبع آن 3 کالبد تحتانی تجزیه می شوند. توجه داشته باشید که در اینجا از لفظ تجزیه استفاده می کنم. آن دسته از افراد که شاهد مرگ کسی بودند متوجه رنگ پریدگی دستها، چهره و به طور کلی پوست بدن شدند. این رنگ شیری براق و مانند پولک است. در این حال ابرهای شیری رنگ زیبایی در حال تفرق و پراکنده شدن هستند. این ابرها کالبدهای تحتانی هستند که وظیفه نگهداری از کالبد فیزیکی را بر عهده داشتند. آنها در حال پراکنده شدن می باشند و در حالی که ابرها متساعد می شوند، چاکراها باز شده انوار انرژی از آنها خارج می گردد. چاکرای فوقانی همچون حفره‌های بزرگ و گشوده‌ای رو به ابعاد دیگر هستی هستند. این شروع مرگ است و در طی آن حوزه انرژی به تدریج پراکنده می گردد. بخش‌های تحتانی و فوقانی حوزه از یکدیگر جدا می شوند. سپس در مدت 3 ساعت یا در همین حدود انرژی بدن محو می شود. همانند نوعی غسل معنوی که طی آن انرژی مانند چشمه‌ای در امتداد جریان نیروی عمودی اصلی به بالا خیز برمی‌دارد. برقی از نور زرین در درون جاری می شود و تمام موانع انرژی پاک می شوند و حال رنگ سفید طلایی به خود می گیرد. این تجربه از دید کسی که در حال مردن است حاوی چه خاطره است؟ این را قبلا شنیده اید. او تمام زندگی خود را در حال محو شدن می بیند. کل جریان همین است. مقارن با همین زمان در حوزه انرژی پدیده‌ای به نام از همگسیختگی آغاز می شود. تمام موانع برداشته می شوند و کل تجربیات فراموش شده زندگی آشکار شده به درون آگاهی جریان می یابند. بنابراین تمام تاریخچه زندگی به آگاهی او ملحق شده و با رفتن فرد آگاهی نیز به همراه او می رود. مرگ انحلال تمام حصارهایی است که به هنگام انتقال به زندگی ساخته شده بودند. مرگ تفرقی مهیب است. با انحلال دیوارهای فراموشی در درون هویت حقیقی خود را به یاد می آورید. با خویش برتر یکی شده سبکبالی و وسعت آن را احساس می کنید. بنابراین برخلاف اعتقاد عمومی مرگ تجربه‌ای بسیار جالب توجه است. بسیاری از شما وصف افرادی را که از لحاظ بالینی مردند ولی دوباره به زندگی برگشتند شنیده اید. همه این افراد از دالانی بلند با نوری درخشان در انتهای آن سخن گفتند. ملاقات با موجودی شگفت‌انگیز در آن سوی تونل از موارد دیگری است که آنها گزارش دادند. بیشتر این اشخاص زندگی خود را همراه با آن موجود مرور نموده در مورد آن به بحث پرداختند. آنها چنین میگویند که علیرغم زیبایی بی حد آن عالم خود تصمیم به بازگشت به جهان فیزیکی گرفتند تا آموزش‌های خود را به پایان ببرند. اکثر این افراد نه تنها دیگر از مرگ هراسی ندارند
بلکه آن را به دیده رهایی در آرامشی بزرگ می‌نگرند و در انتظار آن هستند. بنابراین آنچه شما را از این حقیقت جدا می‌کند حصار شماست. واقعی که شما آن را مرگ می‌نامید همانا انتقال به عالم نور است. مرگی که تصور می‌کنید تجربه خواهید کرد لابلای حصارهای وجودیتان نهفته است. هرگاه به هر ترتیبی خود را از یکی از حصارها جدا کنید مرگ کوچکی را تجربه می کنید و هرگاه نیروی حیاتی شگفت‌انگیز خود را با موانعی از جاری شدن باز می دارید مرگ کوچکی را خلق می کنید. بنابراین به هنگام یادآوری بخش‌های منفک از وجود خود و گردآوری مجدد آنها در درونتان قبلا مرده اید. وقتی هوشیاری خود را گسترش می دهید و دیوار بین جهانها یعنی حصار بین ابعاد معنوی و فیزیکی را تجربه می کنید زنده می شوید. بدین طریق مرگ تجزیه کننده است. مرگ چیزی نیست جز رهایی از دیوار توهم، آن هم در هنگامی که آماده پیشروی هستید و تعریف نوینی از هویت خیش به عنوان واقعیت برتر به دست می آورید. در این حال هنوز صاحب فردیت خود هستید. وقتی جسم را به دور می افکنید جوهره خیش را حفظ می کنید. این جوهره را با مراقبه بر گذشته و آینده حس می کنید. این مطلب در فصل 27 که در باب خوددرمانی است مورد اشاره واقع خواهد شد. جسم شما می میرد اما خود به قلمرو دیگری از واقعیت گام می نهید و جوهره خیش را به فراسوی کالبد فیزیکی منتقل می کنید. با ترک کردن جسم احتمالاً خود را به شکل نقطه ای از نور زرین و در عین حال صاحب هویت حس می کنید. با ترک کردن جسم احتمالاً خود را به شکل نقطه ای از نور زرین و در عین حال صاحب هویت حس می کنید. مروری بر فصل 8. 1. چه هنگام روح بر جسم تسلط می یابد؟ 2. با در نظر گرفتن حوزه انرژی انسان ویژگی لحظه تولد چیست؟ 3. 2 تفاوت اصلی چاکراها در طفل و فرد بالغ را بیان کنید. 4. چاکرا با رشد کودک چه ارتباطی دارد؟ 5. وقتی شخصی چیزی را با توسل به زور از کودکی میگیرد در حوزه انرژی چه رخ میدهد؟ 6. چرا بچه دوست دارد در محدوده حاله یک بزرگسال بنشیند؟ 7. پیشرفت‌های بنیانی که در مراحل رشد زیر در حوزه رخ میدهند کدامند؟ پیش از تولد، تولد، نوزادی، طفولیت، کودکی، بلوغ، جوانی، میانسالی، پیری، مرگ. 8. در چه سنی روند حلول کامل شده و به اتمام میرسد؟ 9. از دیدگاه فرد روشنبین تجربه مرگ چگونه است؟ سرفصل‌هایی جهت اندیشیدن. 10. رابطه بین حوزه انرژی انسان و حریم شخصی را بیان کنید. 11. رابطه بین محدوده شخصیتی فرد و حوزه انرژی را بیان نمایید. فصل 9. عملکرد روانی 7 کانون اصلی انرژی. با بالغ شدن انسان و رشد چاکراها، هر یک از چاکراها نمایانگر یکی از الگوهای روانی در زندگی فرد می‌گردند. بیشتر ما به ازای تجربیات ناخوشایند احساسات خود را مسدود نموده بدین طریق مقدار متنابهی از جریان طبیعی انرژی را در خود متوقف می‌کنیم. این عمل در روند رشد و بلوغ چاکراها اثری منفی به جا می‌گذارد و مانع بروز اعمال متعادل روانی می‌گردد. به عنوان مثال، چنانچه کودکی به دفعات مورد اعتراض قرار گیرد، احتمالاً از ابراز عشق سر باز می‌زند. برای
انجام دادن این کار او تلاش می کند تا عواطف درونی عشق را که با عمل خود بدانها پاسخ میداد متوقف نماید. او در این رهگذر ناچار از جریان انرژی چاکرای قلب را متوقف سازد. هنگامی که این جریان متوقف یا کند شود، رشد چاکرای قلب را تحت شعاع قرار می‌دهد. این امر به احتمال زیاد در نهایت به مشکل جسمی منجر می‌گردد. چنین روندی در مورد سایر چاکراها نیز صادق است. هرگاه فرد راه یکی از تجربیات خود را مسدود کند، به تبع آن چاکراهای خود را تحت تأثیر قرار داده و نهایتاً تغییر شکل چاکرا را سبب می گردد. یعنی چاکرا مسدود می شود، به وسیله انرژی راکد بسته شده به طور نامنظم می چرخد یا در مسیر عکس، یعنی برخلاف جهت عقربه های ساعت به گردش در می آید، یا حتی در موارد بیماری به شدت مختل شده یا پاره می شود. هنگامی که چاکراها به درستی عمل می کنند، همه باز بوده در جهت عقربه های ساعت می چرخند تا بدین وسیله انرژی های به خصوص مورد نیاز را از حوزه انرژی کیهانی جذب نمایند. گردش چاکرا در جهت عقربه های ساعت انرژی کیهانی را به درون چاکرا جذب می نماید. این جهت مطابق جهتی است که در قانون دست راست مربوط به الکترومغناطیس بیان می شود. مطابق این قانون جابجایی حوزه مغناطیسی در اطراف یک سیم در آن جریانی را القا می کند. با در دست گرفتن سیم در دست راست به گونه ای که نوک انگشت نشانه جهت مثبت قطب مغناطیسی را نشان دهد، انگشت شست به طور خودکار جهت جریان القایی را نشان می دهد. همین قانون در مورد چاکراها صادق است. اگر دست راست خود را بر فراز یک چاکرا به گونه ای نگاه دارید که انگشت نشانه در جهت عقربه ساعت خم شود، انگشت شست به طرف بدن نشانه رفته جهت جریان را نشان می‌دهد. در این شرایط اصطلاحاً می‌گوییم که چاکرا بر جریان انرژی ها گشوده است و بالعکس چنانچه انگشتان خود را در خلاف جهت عقربه های ساعت خم کنید، شست به بیرون یعنی جهت جریان انرژی اشاره می کند. وقتی که چاکرا بر خلاف جهت عقربه های ساعت می چرخد، جریان انرژی از بدن به خارج جاری است. بنابراین در متابولیسم بدن اختلال به وجود می آید. به عبارت دیگر در این شرایط انرژی هایی که مورد نیاز هستند و ما آنها را به عنوان واقعیات روانی تجربه می کنیم به درون چاکرا جاری نیستند. پس اصطلاحاً می گوییم که چاکرا بر انرژی های ورودی بسته است. در بیشتر افرادی که من معاینه کردم 3 یا 4 چاکرا در دوره‌هایی در جهت معکوس می‌چرخیدند. معمولاً به وسیله درمان به تدریج این چاکراها باز می‌شوند. از آنجا که تنها وظیفه چاکراها تأمین انرژی نیست، بلکه ابزاری برای احساس انواع انرژی هستند، اطلاعات جهان اطراف را نیز به ما منتقل می‌کنند. با بستن چاکرا جلوی ورود این اطلاعات را می‌گیریم. بنابراین هنگام به گردش درآوردن چاکراها در خلاف جهت عقربه های ساعت، در واقع انرژی خود را به خارج از حوزه هدایت می‌کنیم. تصور کنید که این انرژی چه ارزشی دارد که خود آن را به هدر می‌دهیم و گناه آن را به گردن روزگار می‌اندازیم. در روانشناسی این عمل را بازتاب می‌نامند. تصوری که ما در مورد جهان داریم به تصور ما از ماهیت جهان در طی تجربیات کودکی و ذهن آن دوران بستگی دارد. از آنجایی که هر چاکرا به وظیفه روانی خاصی اختصاص دارد، آنچه که از هر چاکرا منعکس می‌کنیم در چارچوب عملکرد آن چاکرا
قرار داشته برای هر یک از ما جنبه‌ای کاملاً شخصی دارد، زیرا تجربیات هر کسی در زندگی منحصر به خود اوست. بدین ترتیب با برآورد وضعیت هر چاکرا می توان تمام انگیزه های دراز مدت و حال حاضر فرد را تعیین نمود. من به همراه جان پیراکس ارتباط بین چاکراها و اغتشاشات روانی را یافتم. هر یک از اختلالات اندازه‌گیری شده در چاکراها با روش خاصی که در فصل 10 تشریح خواهد شد، نشانگر اختلالات روانی مربوط به همان چاکرا بود. بدین ترتیب با تعیین وضعیت چاکراها می توان نیازهای روانی بیمار را تشخیص داد. برای تأثیرگذاری بر تحولات روانی نیز مستقیما با چاکرا سر و کار داریم. عکس این قضیه نیز صادق است، یعنی الگوهای روانی که توسط درمانگران تشریح شده اند با موقعیت‌ها، اشکال و رنگ‌های قابل پیشبینی حوزه انرژی مرتبط هستند. در شکل 3-7 مرکز اصلی چاکرا که در تشخیص وضعیت روانی بیمار مورد استفاده قرار می‌گیرند نشان داده شدند. این مراکز به مراکز ذهنی، اراده و عواطف تقسیم می‌شوند. برای حصول سلامتی روانی 3 دسته چاکراها یعنی مراکز مربوط به استدلال، اشتیاق و عاطفه باید باز و هماهنگ باشند. 3 چاکرای واقع در ناحیه سر و گلو قدرت استدلال را در کنترل دارند. بخش‌های پیشین چاکراها بر عواطف و قرینه‌های پسین آنها بر امیال و اراده حاکمند. در جدول 1-9 چاکراهای اصلی و عملکرد روانی آنها درج شدند. بیایید به محدوده عملکرد هر چاکرا نگاهی بیاندازیم. اولین چاکرا مرکز دنبالچه. این چاکرا به کمیت انرژی فیزیکی و میل به زندگی مادی مربوط است. اینجا جایگاه نخستین تجلی نیروی حیات در جهان فیزیکی است. وقتی نیروی حیات در این مرکز به درستی عمل نماید، شخص اشتیاقی مبرم به زندگی در جهان فیزیکی دارد. هنگامی که این نیرو در 3 چاکرای تحتانی به خوبی جاری بوده، با جریان قدرتمند قسمت تحتانی پاها همراه گردد، دلیل روشن و مستدلی بر قدرت فیزیکی است. در سطح اتری چاکرای دنبالچه به عنوان تلمبه انرژی عمل می کند و در امر هدایت انرژی در امتداد نخاع کمک می نماید. این قدرت فیزیکی همراه با اشتیاق به زندگی، حضور دائمی، نیرو و سرزندگی را در فرد تضمین می کند. نظریه او چنین است: من همکنون اینجا هستم. وی به خوبی در جهان مادی مستقر است. حضور، قدرت و چالاکی به شکل انرژی حیات در او می درخشد. وی با انتقال انرژی به اطرافیان و حوزه انرژی آنان همچون یک مولد نیرو عمل می کند. او اشتیاقی راستین برای زیستن دارد. وقتی مرکز دنبالچه مسدود یا بر سر راه انرژی آن مانعی ایجاد گردد، قسمت اعظم نیروی حیات فیزیکی متوقف شده و فرد قادر نیست در جهان فیزیکی تأثیر بسزایی از خود بر جای گذارد. او اینجا نیست. از فعالیت جسمی سر باز می‌زند. انرژیش کاهش می‌یابد و حتی ممکن است علیل و ناتوان گردد. چنین فردی فاقد قدرت و توان جسمی است. چاکرای غدد تولید مثل به کیفیت عشق نسبت به جنس مخالف مربوط می شود. وقتی که این چاکرا باز باشد، داد و ستد کامیابی های جنسی میسر می گردد و
احتمالاً فرد از روابط جنسی لذت برده، اوج این لذت را تجربه می کند. اما لذت تمام عیار جسمی مستلزم باز بودن تمام چاکراهاست. مرکز خاجی، چاکرای 2B، با کمیت انرژی جنسی ارتباط دارد. با باز بودن این مرکز فرد قدرت جنسی خود را حس می کند. اگر او راه عبور انرژی از این چاکرا را مسدود نماید، تمام قدرت جنسی او ضعیف و ناامید کننده می شود. چنین فردی کشش چندانی به امور جنسی نداشته از انجام آن خودداری می کند و اهمیت و لذت آن را انکار می نماید و این به ضعف انرژی در آن ناحیه منجر می گردد. آمیزش و لذت جنسی بدن را در حمامی از انرژی قرار می دهد و این فرد جسم خود را از چنین تغذیه‌ای محروم می کند. آمیزش و لذت جنسی بدن را در حمامی از انرژی قرار می دهد و این فرد جسم خود را از چنین تغذیه‌ای محروم می کند و خوراک روانی حاصل از اتحاد و تماس با جنس مخالف را دریافت نمی کند. رابطه بین چاکراهای 2 و 2B. چاکرای خاجی برای چاکرای تولید مثل نقش جفت را داراست. در دو نقطه‌ای که مراکز پیشین و پسین به هم میرسند، یعنی قلب چاکرا یا نخاع، دومین تمایل و هدف قدرتمند نیروی حیات آشکار می‌گردد: اشتیاق به اتحاد دو جنس. این نیروی قدرتمند از میان موانع خودساخته مابین دو نفر عبور کرده آنان را به یکدیگر نزدیکتر می کند. بنابراین قدرت جنسی در هر کس به نیروی حیات در او بستگی دارد. البته این در مورد تمام چاکراها صادق است، بدین معنی که هر یک از آنها که مسدود گردند از جریان نیروی حیات در آن ناحیه جلوگیری می کنند. از آنجایی که ناحیه لگن در بدن منبع حیات است، هر مرکز آن منطقه که مسدود گردد کاهش نیروی جسمی و جنسی را به دنبال خواهد داشت. انرژی جنسی در گروه کثیری از افراد بشر از طریق این دو چاکرای جنسی وارد می شود. این انرژی در جریان آمیزش جنسی شارژ و تخلیه می گردد. این حرکت همچون حمامی از انرژی به جسم حیاتی دوباره می بخشد و آن را پاک می کند و بدن را از انرژی های راکد، فضولات و تنش های عمیق رها می سازد. عمل آمیزش جنسی برای سلامت جسمی فرد امری مهم است. عمل رهاسازی خیش به صورت دو جانبه به واسطه داد و ستد انرژی در رابطه جنسی یکی از طرق اصلی وانهادن تجرد نفس و تجرد وحدت در بشر است، هنگامی که این عمل همراه با عشق و احترام به فردیت همسر انجام گیرد به تجربه‌ای مقدس تبدیل می شود. تجربه‌ای که از اتفاق بدوی‌ترین امیال تکاملی مبنی بر جفتگیری در سطح جسمی از سوی و آرزوی عمیق معنوی وحدانیت با الوهیت از سوی دیگر نشأت می گیرد. این پیوند خصائل معنوی و مادی دو تن از افراد بشر است. در برخی از تعالیم معنوی مانند یوگای کندالینی و تعالیم تانترا چنین اعتقادی وجود دارد که آن دسته از افرادی که این آمیزش را در حد کمال تجربه نموده و در طی طریق معنوی خود از این مرحله گذر کرده باشند، برای تندرستی خود دیگر نیازی به این تخلیه انرژی ندارند. بیشتر افراد بشر در این طبقه بندی قرار نمی گیرند. بسیاری از تعالیم معنوی برای دریافت نمودن تبدیل و هدایت مجدد انرژی جنسی در مراکز انرژی مختلف به حرکت درآوردن این انرژی در امتداد شاهراه عمودی انرژی به سوی قسمت فوقانی نخاع جهت تبدیل آن به ارتعاشات برتر و به مصرف رساندن آن توسط کالبدهای برتر انرژی، یعنی کالبدهای معنوی از مدیتیشن استفاده می کنند. این عمل
بسیار نیروبخش است و در عین حال بی اندازه خطرناک است و میبایست تحت نظر استاد انجام گردد. گوپی گرشینا در کتاب گوندالینی از تبدیل سلول فیزیکی اسپرم به انرژی معنوی یا کوندالینی با روش یاد شده سخن میگوید. بسیاری از تعالیم معنوی جهت حصول استحاله طرفدار عمل جلوگیری از خروج اسپرم که آن را بذر معنوی مینامند می باشند. موانع انرژی در چاکراهای 2 الف و 2 ب. مسدود بودن مرکز تولید مثل در زنی که قادر به گشودن چاکرا و دریافت انرژی جنسی از همسرش نیست می تواند به ناتوانی در تجربه نقطه اوج کامیابی جنسی منجر گردد. چنین فردی احتمالاً قادر به ارتباط با عضو تناسلی خود و لذت از آمیزش نخواهد بود. او به تحریک کلیتوریس بیشتر تمایل دارد تا عمل پینتوریشن. همچنین به احتمال زیاد او در هنگام آمیزش بیشتر حالتی تهاجمی دارد. مشکل او در اینجاست که باید همواره تحت کنترل باشد. در شرایط متعادل او میبایست گاهی به فعال بودن و گاهی به پذیرا بودن تمایل داشته باشد، ولی در این شرایط او به طور ناخودآگاه از قدرت همسر خود در وحشت است. با مرور زمان و در اثر ملایمات، مداوا و مدارای همسرش به تدریج خواهد توانست چاکرای جنسی خود را گشوده لذت عمل جنسی را تجربه نماید. او همچنین میبایست بر ترس‌های عمیق خود و مضایقه خیش از همسرش فائق آید که این عمل همانطور که در ابتدای این فصل گفته شد او را در یافتن منشأ این تصورات یاری می‌نماید. من در اینجا قصد ندارم تلویحاً بگویم که در عمل آمیزش زن نباید تهاجمی عمل کند، بلکه بیشتر پیرامون نوعی عدم تعادل در روابط جنسی بحث می‌کنم. انسداد شدید در چاکرای جنسی مرد معمولاً با انزال زود هنگام یا عدم توانایی در اریکشن همراه است. چنین مردی عمیقاً از ارائه تمام قدرت جنسی خود واهمه دارد، بنابراین از آمیزش خودداری می کند. جریان انرژی در او معمولاً مختل می شود، مسدود می گردد یا به عقب رانده شده از چاکرای خاجی خارج می شود تا جایی که در هنگام انزال انرژی خود را به جای اندام مربوطه از بخش پسین چاکرای دوم شلیک می کند. این تجربه گاهی دردناک است و به اجتناب از انزال و آمیزش منجر می گردد. این عمل منجر به مشکلاتی با همسر در سطوح دیگر می شود. همچنان که در مورد زنی که دارای چنین مشکلی است صدق می کند. البته بسیاری از اوقات به مصداق کند همجنس با همجنس پرواز چنین افرادی یکدیگر را می‌یابند و در این مشکل دو جانبه با یکدیگر سهیم می‌شوند. بسیاری از مواقع راه حل کاذب این مشکل مذمت و سرزنش طرف مقابل و یافتنی همسری دیگر است. این عمل فقط به مشکل دامن می‌زند تا هنگامی که او واقعیت این مسئله را در خود بپذیرد. در این هنگام کنکاش در تصورات اولیه و باورها آغاز می شود. در چنین مواردی داشتن همسری دمساز، فهیم و شدیداً متعهد خود نعمتی محسوب می گردد. اگر هر دو نفر به جای سرزنش یکدیگر بر سر مشکل خود به توافق رسیده آن را بپذیرند، قادر خواهند بود عشق و تفاهم خود را نثار یکدیگر نموده از شریک زندگی خود حمایت کنند و بدین طریق مفهومی نوین از زندگی زناشویی را به منزل ظهور برسانند. این درجه از رشد محتاج زمان و شکیبایی است. چنین عملی مستلزم ایثاری حقیقی است، بدون اینکه امیال فرد توسط دیگری ارضا گردد. آنگاه هنگامی که در اثر کنار نهادن سرزنش ها و ایثار عشق، اعتماد و احترام دو جانبه برقرار گشت، معمولاً موانعی که بر سر راه عمل آمیزش قرار دارند
از بین رفته، این عمل به داد و ستدی انرژی بخش مبدل می گردد. بسته بودن یکی از این دو چاکرا و باز بودن دیگری امری غیر معمول نیست. بسیاری از اوقات در مورد چاکراهای جفت این طرز عمل شایع است. در این حال یکی از بخش‌های چاکرا بیش از دیگری فعال است، زیرا افراد تاب درست عمل کردن هر دو بخش را در آن واحد ندارند. مثلا برای برخی از افراد تحمل داشتن قدرت مهیب جنسی از یک سو و باز بودن چاکرای دیگر برای تبادل انرژی در هنگام آمیزش بسیار دشوار است. بسیاری از اوقات به جای اینکه به واسطه غوطه‌ور شدن در عمق وجود همسر و اسرار وجودی خیش به نیروی جنسی اجازه شکوفایی داده شود، این نیرو به خیال بافی منجر می گردد. گذشته از هر چیز، انسان موجودی زیبا و به طرز شگفت‌انگیزی پیچیده است. به ندرت ما به میل خود به سادگی و بدون هیچ گونه مانعی در بطن این زیبایی و شگفتی جولان می دهیم. مشکلات روانی مبتلا به ما که از عدم تعادل چاکراهای 2 الف و 2 ب نشأت می گیرند، سبب بروز شرایط ناخوشایندی در زندگی می گردند. به عنوان مثال، هنگامی که بخش پسین و در جهت عقربه های ساعت می چرخد و نیرومند و سالم است، ولی بخش پیشین ضعیف یا بسته است، فرد دارای تمایلات شدید جنسی و احتمالاً به دنبال برقراری این ارتباط است. مشکل در اینجاست که مقدار متنابهی از این کشش و انرژی جنسی از توانایی داد و ستد این انرژی محروم است. بنابراین رهایی از این تمایل شدید بسیار مشکل خواهد بود. چنانچه بخش پسین با سرعت برخلاف جهت صحیح بچرخد، همین امر صدق می کند، با این تفاوت که کاملا تمایلات و اشتیاق جنسی با تصاویر منفی و حتی با خیال بافی های جنسی وحشیانه قرین خواهد بود. البته این وضعیت ارضا شدن را مشکل تر می کند و صاحب چنین وضعیتی ممکن است به دلیل شرم از این عواطف درونی از کل مطلب صرف نظر نموده مقدار متنابهی از انرژی را تسعید نماید. از سوی دیگر ممکن است او با افراد زیادی رابطه جنسی برقرار نماید و بدین ترتیب امکان آمیزش کامل بین دو روح را از کف بدهد. چنین فردی شاید تمام تعهدات را زیر پا گذارد و یا قادر به قبول هیچ تعهدی در زمینه امور جنسی نباشد. شبکه خورشیدی، چاکرای 3 الف، با شعف عظیمی که در اثر دانشی عمیق نسبت به جایگاه منحصر به فرد و در عین حال مرتبط با کل کسب می گردد قرین می باشد. کسی که دارای چاکرای 3 الف باز باشد می تواند به آسمان پرستاره شب نگریسته حس کند که به جایی تعلق دارد. او به طور کامل در جایگاه خود در کیهان مستقر است. او کانون وجه منحصر به فرد خیش در پهنه کیهان متجلی است و بدین لحاظ حکمت معنوی را به خود جذب می کند. اگرچه مرکز خورشیدی چاکرای مربوط به ذهن است، اما در صورت سلامتی مستقیما با حیات عاطفی انسان پیوند دارد. این حقیقت دارد زیرا ذهن یا پدیده‌های ذهنی عمل تنظیم عواطف را بر عهده دارند. ادراک ذهنی عواطف آنها را در چارچوبی منظم قرار داده واقعیت را به گونه‌ای ملموس تشریح می کند. چنانچه این چاکرا باز باشد و به طور منظم انجام وظیفه نماید، انسان به لحاظ عاطفی حیاتی پربار خواهد داشت و این تجربیات او را منکوب نخواهد کرد. با وجود این، چنانچه این مرکز باز باشد ولی غشاء محافظ آن پاره شود، مقادیر متنابهی عواطف بدون کنترل به انسان روی می آورند و او
از پدیده‌های خارجی اسیری که او را دچار اغتشاش می‌کنند متأثر می‌گردد. حتی شاید در کیهان و کواکب گم شود. او دفعتاً در ناحیه مرکز خورشیدی احساس درد می‌کند و این در اثر استعمال بیش از حد آن چاکراست که شاید به بیماری مانند تحلیل غده فوق کلیوی منجر گردد. چنانچه این چاکرا مسدود باشد، او عواطف خود را راکد می نماید و احتمالاً فاقد احساسات می شود. وی در این شرایط از ابعاد عمیق عواطف که سازنده جنبه دیگری از هستی می باشند غافل است و احتمال دارد ارتباط خود را با فردیت و هدف متعالیش در کیهان از دست بدهد. اغلب اوقات مرکز خورشیدی همچون مانعی بین مرکز قلب و جنسیت عمل می کند. اگر دو چاکرای یاد شده باز و مرکز خورشیدی بسته باشد، هر یک از آن دو به تنهایی عمل می کنند. یعنی عشق و جنسیت پیوند عمیقی با یکدیگر نخواهند داشت. هنگامی که انسان از استقرار مستحکم خود در زندگی فیزیکی و تاریخ طویل بشریت، یعنی افرادی که ابزار فیزیکی کنونی را که او در تملک دارد خلق کرده اند آگاه باشد، دو چاکرای قلب و جنسی به خوبی با یکدیگر در ارتباطند. ما هرگز نباید این نکته را به غفلت واگذاریم که تا چه حد موجوداتی مادی هستیم. در بررسی ارتباطات انسانی مرکز خورشیدی بسیار مهم است. وقتی کودکی متولد می شود، بند نافی اتری بین او و مادر باقی می ماند. این رشته ها نمایانگر پیوند ابناء بشر با یکدیگر هستند. هرگاه دو انسان با یکدیگر رابطه‌ای برقرار سازند، ریسمانی بین چاکراهای 3 الف آنها رشد می کند. هرقدر این رابطه محکمتر باشد، تعداد و قدرت این ریسمان ها افزون می گردد. در مواردی که رابطه در حال گسستن است، رشته ها به تدریج جدا می شوند. در سایر چاکراهای افرادی که با هم مرتبط هستند نیز ریسمان هایی رشد می کند، ولی ظاهراً رشته های چاکرای سوم مسبب برقراری رابطه مادر و فرزندی بوده و در روند درمانی به لحاظ تحلیل روابط متقابل بسیار اهمیت دارد. تحلیل روابط متقابل روشی است برای تعیین طبیعت رابطه متقابل بین دو نفر. آیا رابطه شما با سایر افراد همچون رابطه کودک با والدینش است؟ یا به گونه‌ای که آنها همچون کودک و شما چون فردی بالغ رفتار می کنید؟ آیا شما همچون افراد بالغ رفتار می نمایید؟ این روش تحلیلی درباره عکس‌العمل‌های فردی شما در برابر دیگران مطالب بسیاری را روشن می کند. سرشت ریسمان‌های چاکرایی که در خانواده دوران کودکی شما رشد می کنند، در تمام روابط بعدی با دیگران تکرار می شود. در دوران کودکی رشته‌های بین مادر و فرزند نشانگر دقیق روابط بین آنهاست. این فرد احتمالاً در دوران بزرگسالی همین رشته‌های مادر و فرزندی را با همسر خیش برقرار خواهد نمود. در طی دوران رشد و رسیدن به بلوغ، شما به تدریج رشته‌های فرزند مادر را به پیوندهای بالغ تبدیل می‌کنید. در اینجا یک بخش دیگه از کتاب حال درمانی با دستان شفابخش به پایان رسید. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و من رو حمایت کنید. تا درودی دیگر، بدرود.